بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفی و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. ما در مورد آداب عبادت روزه صحبت میکنیم. یکی دیگر از آداب عبادت روزه خواندن قرآن کریم است. روی آوردن به قرآن، تلاوت قرآن کریم در ماه مبارک رمضان. چنان که همه ما میدونیم ماه مبارک رمضان ماه نزول قرآن هست. قرآن در ماه مبارک رمضان نازل شده و این ماه قرآن نامیده شده، ماه نزول قرآن. و انسان مسلمان باید در این ماه پرفیض و پربرکت بسیار قرآن رو تلاوت بکنه و چون ماه قرآن هست. روایتی که سفیان ثوری رحمت الله علیه وقتی که رمضان داخل می شد دیگه همه چی رو کنار میذاشت و فقط قرآن رو تلاوت میکرد. یعنی تمام حتی حلقات درسش هم کنار میذاشت و خودش رو متفرغ میکرد برای خوندن قرآن و تلاوت قرآن. حتی ممکنه بعضی از عبادتهای سنت رو هم ترک میکرد برای برای اینکه بتونه بیشتر قرآن رو تلاوت بکنه. امام زهری رحمت الله علیه میگه که اذا دخل رمضان فانما هو قراءة القرآن و اطعام الطعام. میگه وقتی که رمضان داخل شد، ماه مبارک رمضان، اختصاص داره به خواندن قرآن و خوراک دادن به روزه‌دار. و در روایت هم ما داریم که در ماه مبارک رمضان حضرت جبریل نازل میشد و با رسول الله صلی الله علیه و سلم قرآن رو مدارسه میکرد، مراجعه میکرد. و در اون سالی که رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات یافتند 2 بار حضرت جبریل نازل شدن و قرآن رو با رسول الله مراجعه کردن و مدارسه کردن. و روایتی که حضرت عثمان ابن عفان روزی 1 بار قرآن رو ختم می‌کردن. و در بعضی روایات هست که میگه بعضی از سلف در قیام رمضان هر 3 شب 1 بار قرآن رو ختم می‌کردند. یعنی وقتی که هر 3 شب 1 بار قرآن رو ختم بکنه، یعنی در مجموع 10 بار قرآن رو ختم می‌کردن در قیام اللیل. پس ماه مبارک رمضان ماه تلاوت قرآنه و انسان مسلمان باید روی بیاره به خواندن قرآن، که متاسفانه امروزه ما خیلی عقب افتادیم از روی آوردن به قرآن و میبینیم بیشتر ما خودمون و جوانامون و بچه هامون به جای روی آوردن به قرآن روی آوردن به نگاه کردن به سریال ها، نگاه کردن به موبایل ها و نگاه کردن به حالا اینستاگرام و واتساپ و این امور و خودمون رو مشغول کردیم به این امور. و متاسفانه دشمنان اسلام خوب برنامه ریزی کردن برای اینکه ما مسلمانان رو از قرآن دور نگه دارند. و این گفته یکی از دشمنان اسلامه که گفت که ما نمیتونیم با مسلمانان در بیفتیم تا مادامی که قرآن در دل اینهاست. ما باید طوری کنیم که قرآن رو از دل اینها دور کنیم و واقعا هم موفق شدند متاسفانه. چون الان وقتی نگاه میکنیم ما بسیاری از ما جوانها، بسیاری از ما مسلمانها با قرآن بیگانه هستیم. قرآن رو تلاوت نمی کنیم اون گونه که باید شد. حتی حفظمون از قرآن خیلی ضعیفه. حتی بعضی از سوره های خیلی کوچک و کوتاه رو حفظ نیستیم. من خودم از تجربه خودم میگم. خب خیلی هستن که وقتی میان ما رقیه شرعی روشون میخونیم
مثلا من بهش میگم که سوره فلق رو بخون، قل اعوذ برب الفلق، با تعجب میگم، مثلا میگه بلد نیستم، حفظ نیستم، همش اشتباه میکنه. سوره فلق چند آیه بیشتر نیست، ولی حفظ نیست، بلد نیست که این سوره های کوچیک رو بخونه. و این یک کارثه هست، یک یعنی مصیبت هست، مصیبت بس بزرگ. ما باید گریه بکنیم. امروزه بسیاری از خانواده ها خوشحاله که پسرش داره انگلیسی صحبت میکنه یا فرانسوی صحبت میکنه یا آلمانی صحبت میکنه. براش مهم نیست که حالا بچهش قرآن بلده یا بلد نیست. افتخار میکنه که حالا بچهش داره انگلیسی صحبت میکنه. ولی وقتی که بچهش نمیتونه یک سوره کوچیک قرآن رو بخونه، ناراحت نمیشه. این ناراحتی داره که ما فرزندانمون سوره های قرآن رو بلد نیستن بخونن. پدر و مادر وظیفه داره که بچه هاشون رو تربیت بکنن بر حفظ کتاب الله و خوندن قرآن، تلاوت قرآن. این خیلی مهمه. از دیگر آداب عبادت روزه، محافظت بر حضور در نماز جماعت. ماه مبارک رمضان باید ماهی باشه که انسان رو عادت بده بر حضور در جماعت مسلمان در مسجد، نمازهای پنجگانه رو حاضر بشه در مسجد. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند من صلی لله 40 یوما فی جماعت یدرک التکبیرة الاولی کتب له براءتان، براءة من النار و براءة من النفاق. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند کسی که 40 روز در جماعت به طور مداوم نماز بخونه و حاضر بشه که تکبیرت اولا یعنی تکبیرت الاحرام اول نماز ازش فوت نشه. 40 روز پشت سر هم هیچ نمازی تکبیرت الاحرام اول نماز از او فوت نشه. میگه چنین شخصی کتب له براءتان، برای او 2 براءت نوشته میشه. اولا براءة من النار، براءت از آتش جهنم، نجات از آتش جهنم، و براءة من النفاق و نجات از نفاق و درویی و ریا. این دلالت بر اینه که این شخص دیگه از عذاب الهی نجات پیدا کرده و از نفاق و درویی و دورنگی هم نجات پیدا کرده. پس انسان مسلمان باید سعی بکنه، تلاش بکنه که این گونه اجرها رو به دست بیاره. این اجرهاست که پایداره، نه اینکه مثلا بگه اگر شما زبان انگلیسی رو یاد گرفتی این چی بهتون میدن، یا اینها دنیوی است. درسته ما نمیگیم که کسی زبان انگلیسی یاد نگیره، نه، خوبه زبان انگلیسی یاد گرفتن، خیلی خوبه، ولی بعد از خواندن قرآن اینها، قرآن در درجه اول باشه، یاد گرفتن زبان انگلیسی و زبانهای دیگر در درجه دوم باشه، اهمیت به قرآن بیشتر از اهمیت به چیزهای دیگری باشه. همچنین از دیگر آداب عبادت زیاده روی در نوافل و سنت ها. انسان در ماه مبارک رمضان سنت ها رو زیاد انجام بده، و انسانی که سنت رو زیاد انجام میده باعث میشه که محبت الهی رو کسب بکنه. و حتی در ماه مبارک رمضان ما حدیث داریم که هر کسی سنتی در ماه مبارک رمضان انجام بده انگار فرضی رو در غیر رمضان انجام داده. این اجر زیادی داره. شما یک سنت در رمضان معادل یک فرض در غیر رمضانه. و انجام دادن سنت ها باعث محبت الهی نسبت به بنده میشه. در حدیث ما داریم که و ما یزال عبدی، در حدیث قدسی است، و ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبه. میگه مدام پشت سر هم بنده من خودش رو نزدیک میکنه به من با انجام دادن سنت ها تا اینکه من اون رو دوست بدارم. یعنی این زیاده روی در انجام سنت ها باعث محبت الهی نسبت به بنده میشه. خداوند خودش میفرماید و ما یزال عبدی، و دائما بنده من یتقرب الی بالنوافل،
خودش رو نزدیک میکنه به من به وسیله انجام دادن سنت ها. حتی احبه، تا اینکه من او رو دوست بدارم. تا اینکه باعث میشه من او رو دوست بدارم به وسیله این سنت هایی که اون انجام میده. پس انجام دادن زیاد سنت ها در ماه مبارک رمضان باعث ایجاد محبت الهی میشه نسبت به بنده و انگار شما فرضی رو انجام دادید در غیر رمضان. از دیگر آداب عبادت روزه، دعوت کردن از اشخاص روزه‌دار، از افراد روزه‌دار برای افطاری. شما انسان متمکن هستید، انسان ثروتمندی هستید، یعنی توانایی دارید لااقل که بتونید چند فرد رو از افراد روزه‌دار رو افطاری بدید. خب از این گونه افراد دعوت میکنی تو خونت، دعوتشون میکنی برای افطاری. حالا فرقی نمیکنه از جماعت و قوم خویش و یعنی خویشاوندارت باشه، صله ارحامت باشه، یا از فقرا و ایتام و مساکین باشه، فرقی نمیکنه. همه اینها خوبه. انسان دعوت میکنه از اونها به خاطر کسب اجر. چون در حدیث ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند من فطر صائما کان له مثل اجره غیر انه لا ینقص من اجر الصائم شیئا. هر کسی که یک شخص روزه‌داری رو افطاری بده، مانند اون شخص روزه‌دار اجر و ثواب و پاداش داره، بدون اینکه از اجر و پاداش اون شخص روزه‌دار چیزی کاسته بشه. یعنی از اجر و پاداش اون شخص روزه‌دار کاسته نمیشه. شما هم مثل اون اجر و پاداش دارید. مثلا شما 4 نفر رو دعوت میدید و بهشون افطاری میدید، انگار که اجر و پاداش اون 4 نفر که روزه هستن تو هم داری، بدون اینکه از اجر روزه، یعنی اجر و پاداش روزه اونها کاسته بشه. هر چقدر شما بیشتر افطاری به اشخاص روزه دار بدید، اجر و پاداش شما بیشتره. مثلا افرادی هستن که خیمه افطار میدن. خب در این خیمه ممکنه 100 نفر، 200 نفر، 300 نفر شخص روزدار میان افطاری میکنن. خب روزی 300 نفر اگر بیاد افطاری بخوره، خب این شخص 300 تا، یعنی اجر 300 نفر رو انگار روزه بودن داره. روزی 300 نفر، 30 تا 300 تا خیلی میشه. 30 تا 300 تا میشه 9000. انگار اجر و پاداش 9000 شخص روزه دار داره. خیلی اجر دیگه. این اجرها رو ما باید به دنبالش باشیم و کسب بکنیم. خداوند در قرآن کریم میفرماید و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. اشخاصی که خوراکی میدن به خاطر محبت الهی، افراد مسکین و یتیم و افراد اسیر. حالا میگن چی؟ انما نطعمکم لوجه الله، ما به خاطر خدا به شما این افطاری رو، این خوراکی رو میدیم. لا نرید منکم جزاء ولا شکر، از شما هیچی نمیخوایم، نه اجر و پاداش هیچی نمیخوایم. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریر، ما از فردای قیامت میترسیم، از خداوند میترسیم. فوقاهم الله شر ذلک اليوم، میگه خداوندم شر اون روز رو از سر اینها کوتاه کرده، نجاتشون داده. و لقاهم نظرة و سرورا، جاش خوشحالی و مسرت و سرور به اونها داده. و جزاهم بما صبروا جنة و حریرا، و پاداش اون چی که اونها صبر کردن بهشت و این هست. پس این هدف باید باشه، این گونه باید عمل بکنیم، نه اینکه فقط به فکر خودمون باشیم و دیگه اصلا به فکر همسایه و قوم و خویش و جماعت و خویش نباشیم. نه، اگر زیادی دارید نگاه کنید در ماه مبارک رمضان، در افطاری ها، در سحری ها خیلی اسراف میشه، خیلی خوراکی ها زیاد میشه و انسان اونا رو در زباله میندازه، یعنی دور میریزه. خب به جای اینکه شما دور بریزید، خب این اجر و پاداش چرا از خودتون دریغ میکنید؟ 4 تا انسان فقیر و مستمند و بیچاره رو دعوت بکنید، به اونها افطاری بدید.
از دیگر آداب عبادت روزه تعجیل در افطار کردن، شتاب کردن در افطاری کردن. شتاب کردن نه اینی که ما بگیم هنوز آفتاب باشه و انسان افطار بکنه، نه. در روایت هست که پیامبر صلی الله علیه و آله نماز مغرب رو نمیخوندن تا اینکه افطار بکنند، حتی اگر جرعه‌ای از آب بود. یعنی اول افطار میکردن بعد نماز مغرب میخوندن. و در روایت دیگری لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر، میگه مدام همیشه مردم در خیر و خوبی هستن مادامی که در افطار عجله بکنن، افطار خوری. یعنی انسان دیگه افطار خوردن رو به تأخیر نندازه که دیگه هوا تاریک بشه بگه نه، به مجردی که آفتاب غروب کرد و یقین حاصل شد که آفتاب غروب کرده انسان افطار میکنه. از دیگر آداب عبادت روزه افطار کردن بر رطب، به وسیله رطب یا خرما یا آب. حالا هر کدوم بود از اینا بهتره. اولا افطار کردن به وسیله رطب. اگر اول رطب باشه انسان به وسیله رطب افطار میکنه، این فضیلت بهتری داره. و از انس بن مالک روایت میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم یفطر علی رطبات قبل ان یصلی، پیامبر صلی الله علیه و سلم به وسیله چند رطب قبل از اینکه نماز مغرب بخونه افطار میکردن. فإن لم تکن رطبات فعلی تمرات، اگر رطب نبود رسول الله صلی الله علیه و سلم به وسیله چند تا خرما افطار میکردن. فإن لم تکن حصا حصوات من ماء، حالا اگر خرما هم نبود چند جرعه از آب می نوشیدند. پس سنت به این ترتیبه، اول رطب نبود خرما نبود به وسیله آب. از دیگر آداب عبادت روزه اسراف نکردن به هنگام افطار کردن. انسان یعنی اسراف نکنه، زیرا روزه مجاری خوراک رو تنگ میکنه و انسان رو بر گرسنگی اینها تحمل میده. حالا اگر یک باره انسان بیاد و بعد از این مدت 13-14 ساعت گرسنگی یه مرتبه بیاد و پشت سر هم بریزه توش، این باعث میشه که خیلی ضرر جبران ناپذیری به خودش بزنه. پس سعی بکنه اول چنان که در روایت اومده چند تا رطب یا خرما یا آب بنوشه، بره نماز بخونه، بیاد و چیز دیگری بخوره کم کم. و انسان دقت بکنه که این گونه عمل بکنه، نه اینکه به یک باره بریزه توی شکمش و شکمش رو پر بکنه تا اینکه باعث ایجاد درد و سر برای خودش بشه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که بتونیم آداب و حکمت‌های عبادت رو رعایت بکنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزن رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.